أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. بحث در تحدی قرآن کریم بود. تحدی یعنی دعوت به مبارزه و اتیان مثل. وقتی تحدی رواست که محور تحدی تبیین شده باشد، خدای سبحان که دیگر انسانها را به اتیان مثل قرآن دعوت کرده است، اول قرآن را با همه حدود کلیش معرفی کرد، اونگاه فرمود کتابی که دارای این شرایط باشد بیاورید یا سوره‌ای که با این خطوط کلی همراه باشد بیاورید. این چنین نیست که قرآن را معرفی نکرده باشد بعد تحدی کرده باشد. خطوطی را که خدای سبحان به عنوان اوصاف کلی قرآن بیان کرد، یک قسمتش تحدی به اخبار غیب بود که خدای سبحان فرمود کتاب من از گذشته و از آینده به عنوان اخبار قطعی خبر داد، شما هم کتاب این چنین بیاورید. یک قسمتش تحدی به عدم اختلاف بود که فرمود کتابی که من بر پیغمبرم نازل کردم، در عین حال که در شرایط مختلف بیش از 20 سال تدریجا نازل شده است، هماهنگ و همسان است. آیات اولیش با آیاتی که بعد نازل شده است در یک سطح است. معانی اینها یکدیگر رو تأیید میکنند و مانند اون. بخشی از اونها هم مربوط به علوم ادبی و فصاحت و بلاغت است که یک قسمت قابل توجه تحدی قرآن ناظر به فصاحت و بلاغت است. فصاحت و بلاغت جزء امور لفظی محض نیست. یعنی این چنین نیست که اگر کسی الفاظ و قوانین ادبی را بداند بشود فصیح و بلیغ. باید هم قوانین ادبی را بداند و هم یک جهان‌بین خوب باشد که حقایق را خوب بفهمد و هم بتواند حقایق فهمیده را با بهترین الفاظ تعبیر کند. بلیغ از نظر تبیین مسائل جهانی اون انسان کاملی است که حقایق الهی و عالم را به خوبی درک کند و بتواند برای اونها لفظ استخدام کند و با الفاظ خوب اونها را تعبیه کند. در جاهلیت به قوانین ادبی تا حدود آشنا بودند. کلمات و نکات ادبی هم در اختیار اونها بود، منتها یا در محور غارتگری و هجوم شعر می گفتند یا در باره مسائل رجلیه شعر می گفتند و مانند اون. اینها بلیغ نبودند، به مقتضای حال انسان سخن نمی گفتند. کلمات اینها که بهترین اونها در سبعه معلقه و امثال سبعه خلاصه می شود، یا در پیرامون تشبیه است یا در پیرامون غارتگری ها و مانند اون. قرآن کریم هم به همه این نکات می پردازد و هم حقایق را تعلیم می دهد و هم اون حقایق را با بهترین عبارت ها تعبیر می کند. در یک ضلع از این اضلاع سگانه عرب جاهلی پیشرفت کرده بود، یعنی در علوم ادبیه آگاهی داشت اما در معارف الهی و جهانبینی بسیار راجل بود و در تبیین اون معارف با الفاظ هم قطعا و قهرن راجل بود، لذا نتوانستن کتابی مثل قرآن کریم بیاورند. این تحدی را خدای سبحان در بسیاری از سور فرمود و قسمت مهم این تحدی هم ناظر به فصاحت و بلاغت است. بعد از عبور از این موارد تحدی، اونگاه می رسیم به یک اشکال عقلی که اصولا چگونه می شود
یک سلسله قوانین ادبی که بشر او را اختراع کرده است نتواند از چیزی که خود اختراع کرد استفاده کند و نتواند کتابی یا کلامی بیاورد که دارای این خصائص ادبی است، در حالی که خصائص ادبی از جهان غیب نیامده، برخواسته از غریزه و فطرت همین انسان هاست. اونگاه به این اشکال عقلی باید پرداخت. بعد از این اشکال عقلی باید اون مسئله تماثل حل بشود. قهرن بحث در سه امر خواهد بود. امر اول تحدی به مسائل ادبی مثل فصاحت و بلاغت. امر دوم در حل به این اشکال که چگونه فصاحت و بلاغتی که جزء علوم ادبی است و جزء مخترعات خود انسان است و جزء امور قراردادی است، نه جزء امور تکوینی، و خود انسان این امور و علوم قراردادی را اختراع کرده است، عاجز است از اتیان مثل. امر سوم راجع به اون تماثل است، یک اشکال عقلی است. اما در باره تحدی به فصاحت و بلاغت، قسمت مهم این آیات تحدی ناظر به بخشای فصاحت و بلاغت است. در سوره یونس این چنین فرمود، آیه 38 و سوره یونس: ام یقولون افترا قل فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله ان کنتم صادقین. اگر شما برانید که خدای ناکرده پیغمبر این کتاب را به ما افترا بست و کار خود اوست، شما هم مانند او انسانید و با هماهنگی هم یک سوره مثل این بیاورید. در این بخش ها محور تحدی علوم ادبی است، لذا همه فصحا و ادبا جمع می شدن تا سوره مثل قرآن بیاورند یا کتاب مثل قرآن بیاورند، نه از لحاظ اخبار غیب تا یکی بگوید ما از غیب خبر نداریم، نه از غیب گذشته مستحضریم، نه از غیب آینده. اینها که به فکر مبارزه افتادن که مثل قرآن بیارن، از این تحدی علوم ادبی فهمیدن، لذا به فکر مبارزه برخواستن، منتها شکست خورده برگشتن. فأتوا بسورة مثله ودعوا من استطعتم من دون الله ان کنتم صادقین. در سوره هود آیه 13 فرمود: ام یقولون افترا قل فأتوا بعشر سور مثله مفتریات ودعوا من استطعتم من دون الله ان کنتم صادقین. اگر شما دارای تقوای علمی هستید، کتابی مثل این یا 10 سوره مثل این که به زعم شما افتراست بیاورید. و اونها هم به مبارزه برخواستن، از این تحدی علوم ادبی فهمیدن، رفتن سخنی فصیحانه بلیغانه مثل قرآن بیاورن و نتوانستن. تحدی به فصاحت و بلاغت زیاد دربارش بحث شده که حتی عده‌ای فکر میکردن اعجاز قرآن و تحدی قرآن فقط در محور فصاحت و بلاغت. این چون زیاد بحث شده است دیگر نیازی به تکرار نیست. اما فصاحت و بلاغت جزء علوم تکوینی نیست، جزء علوم قراردادی است. یعنی علومی است که اگر بشر نباشد جا برای فصاحت و بلاغت نیست، جزء حقایق عالم نیست، جزء علوم قراردادی است. الفاظ را بشر می سازد، یعنی این حروف را کنار هم جمع می کند می شود کلمه، کلمات را کنار هم جمع می کند می شود جمله و کلام، و ارتباط این الفاظ با معانی را هم بشر می سازد. این طور نیست که این رابطه یک رابطه علی و معلولی باشد. اون طوری که آتش سبب حرارت است یا آب سبب برودت است، اون طور یک رابطه علی بین این الفاظ و اون معانی باشد. لذا میبینید یک لفظ برای دو معنای متضاد هست که میگن این من الازداد است، یا در یک لغت این لفظ برای دو معنای متضاد در از این جهت که مثلا این قبیله این لفظ را برای اون زیر وضع کردن، قبیله دیگر همین لفظ را برای معنای مضاد اون وضع کردن، اونگاه این دو قبیله کنار هم جمع شدن بشده مثلا لغت ازداد، یا نه اصولا این کلمه در یک زبان و لغت به یک معناست
و همین کلمه در زبان و فرهنگ قوم دیگر به معنایی که ضد معنای اول است. این چنین نیست که رابطه لفظ و معنای رابطه تکوینی و علمی باشد، این امر قراردادی است. پس پیدایش الفاظ رو قرارداد است، دلالت الفاظ بر معانی روی قرارداد است. ظاهراً اون نکات و ذرایفی هم که در نحوه تعبیر از معانی و الفاظ و نحوه هدایت به اون معانی به وسیله الفاظ مطرح است، اونها هم قراردادی خواهد بود. پس علوم ادبی جزء علوم قراردادی است، جزء علوم حقیقی و تکوینی نیست. انسان وقتی که همه قواعد ادبی را در یک لغت می‌داند، وقتی با لغت دیگر خواست سخن بگوید می‌بینید راجل است، اکثر سرمایه‌های خود را باید از دست بدهد. و اما علوم تکوینی یعنی جهانبینی، اون کار با اقلیم و لغت و فرهنگ و نژاد و قوم ندارد. شما مسئله علت و معلول را طرح کردید، با هر که بخواهید سخن بگویید، با هر زبان بخواهید سخن بگویید، مسئله علیت و معلولیت یه مسئله زنده است. اگر یک چیزی هستی و عین ذات او نبود، علت می‌خواهد، و اگر چیزی علت خواست، باید علت اقوای از او باشد و سایر احکامی که مربوط به علیت و معلولیت است. این هم بس جهان بینی، این مربوط به قرارداد کسی نیست. هر جا اندیشه هست این حقایق هست، هر جا فکر هست این مطالب زنده است. این چنین نیست که اگر شما وارد یک سرزمین می شدید که به زبان دیگر سخن می گویم، شما باید سرمایه هاتون را از دست داده باشید. این چنین نیست. مسائلی که مربوط به جهان شناسی و جهان بینیست، این چنین. علوم ادبی یک ابزاری بیش نیست، اون هم در محدوده قرارداد بشه. ممکن است کسی در فرهنگ خود ادیب ماهر باشد، وقتی از اون فرهنگ به فرهنگ دیگر منتقل شد یک انسان راجلی باشد، چون اون قراردادها در این اقلیم و این نژاد و فرهنگ خریدار ندارد، برخلاف کسی که جهان بین است. پس علوم ادبی، فصاحت و بلاغت جزء امور قراردادی است. وقتی جزء امور قراردادی شد، سعه و زیغش به دست خود بشر است، یعنی بشر ای را ساخت. اگر بشر نباشد علوم ادبی نیست، علوم قراردادی نیست. نه سخن از فاعل و فعل و امثال ذلک است، نه سخن از رفع و نصب و جر است، نه سخن از فتح و ضم و کسره. اگر بشر نباشد سخن از علیت و معلولیت هست، سخن از حدوث و قدم هست، اما اگر بشر نباشد سخن از فصاحت و بلاغت نیست. پس این گونه از امور جزء علوم قراردادی است و علومی است که خود بشر مبتکر اوست و علومی است که سازنده و بافنده او فکر بشری است. اگر یک علمی سازندش بافندش خود بشر است، چگونه بشر نمیتواند طوری ساخته خود را ببافد که مثل قرآن در بیاید؟ این سخن از اخبار غیب نیست تا انسان بگوید دیگران نمیدانند پیغمبر علیه آله فتحیت و سنا میداند. این سخن از فصاحت و بلاغت است. فصاحت و بلاغت را خود بشر ساخت و بافت، مخصوصا اعراب جاهلی. اونگاه چگونه کتاب به جایی میرسد که دیگران نمیتوانن از ساخته خودشون استفاده کنن؟ لذا در بین علمای ما مرحوم سید مرتضی و در بین علمای عامه هم عده قائل به صرفه شدن، قائل به صرفن. صرف یعنی چه؟ یعنی آوردن کتابی مثل قرآن یا سوره مثل قرآن ذاتن محال نیست، فی نفسه ممکن است، الا اینکه خدای سبحان اونها را از اتیان به مثل منصرف کرده است. این قول به صرف که در کتابهای کلامی و تفسیری به مرحوم سید رضوان الله علیه از علمای خاصه امامیه و در بعضی از بخشهای تفسیری به امام رازی منصوب است، معناش این است که نه قائل به صرف هم. صرف یعنی قرآن مثل دارد، به اتیان مثل قرآن مستحیل نیست، الا اینکه خدای سبحان انسانها را از اتیان مثل قرآن یا سوره مثل قرآن منصرف کرده است. اینها اعجاز را به کار خدا استناد دادن بدون اینکه بر عظمت قرآن چیزی بیفزایند. گفتن کتاب الهی به نام قرآن مثل دارد،
اتیان مثل او فی نفسه ممکن است الا اینکه مانع جلوی اتیان را گرفته است؟ مقتضی موجود است. و اما دیگران که میگوین اتیان مثل مستحیل است، میگوین خود این کتاب مانع درونی دارد، نه اینکه از بیرون خدای سبحان جلوی مبارزین را گرفته است. خود این کتاب سنگین است و مثل او را نمی شود آورد، نه اینکه اتیان مثل او ممکن است ولی خدا اونها را منصرف کرده است. این قول به صرف را که در کلام و تفسیر به این بزرگان استناد می دن منشش این. پس خلاصه شبه این شد که اگر محور تحدی فصاحت و بلاغت است و اگر فصاحت و بلاغت جزء علوم قراردادی است و اگر همه علوم قراردادی زمامش به دست خود انسان است، مربوط به حقایق تکوین نیست، اونگاه چگونه علمی که قوانینش را خود بشر ساخت نمیتواند از این قوانین استفاده کند و کتاب مثل قرآن بیاورد؟ از این اشکال باید طوری جواب داد که هم اصل مسئله اعجاز و تحدی محفوظ بماند و هم مسئله قول به حرفهی که به مرحوم سید منصوب است اون تثبیت نشود. و این است که اون چرا که بشر قرار داد همین علوم ادبی است و این علوم ادبی سه رکن دارد که این ارکان سگانه را بشر عادی می فهمد. یعنی اون چی که در خارج موجود است فل جمله نه بل جمله بشر می فهمد و الفاظ را هم بشر قرار داده است و توان اون را دارد که اون چرا که فهمیده است با تعبیرات زیبا و رسا تأدیه کند. این میشه فصاحت، چون الفاظ محض سخن از فصاحت و بلاغت نیست، معنای صرف سخن از فصاحت و بلاغت نیست. اگر کسی معنایی را با الفاظ رسا و بجا تعبیر کرد، اونگاه سخن از فصاحت و بلاغت است. و این ارکان سگانه که فصاحت و بلاغت را تشکیل می‌دهند دارای گسترش نامحدودند. کسی معانی کمتر را بلد است و تعبیر از اون معانی به الفاظ و حکایت این الفاظ از اون معانی خیلی در اختیارش نیست، و کسی از این بیشتر بلد است تا برسد به جایی که همه حقایق را بلد است و اون چنون اقتدار دارد که همه حقایق را با الفاظ رسا تبیین کند. اون چرا که بشر ساخت این مواد اولیه و مواد خام است، یعنی الفاظ را بشر ساخت نه اون معانی را و نه کیفیت تعبیر از اون معانی بین الفاظ را. یک بخشش از آن غریحه است. اون چرا که بشر ساخت الفاظ است، الفاظ را برای معانی قرار داد، یعنی تک تک این الفاظ را برای تک تک اون معانی قرار داد. این ساخت بشر، این جز علوم قرار دادی. اما از کدام معنا به کدام لفظ در کدام موقعیت تعبیر بشود، این که ساخت بشر نیست، این مربوط به علم که باید از اون فطرت مدد بگیرد. مثل این که کسی اشکال کند بگوید چگونه بشر شمشیر را اختراع کرد، اون کسی که شمشیر را اختراع کرد چگونه نمیتواند در صحنه پیکار پیروز بشود؟ شمشیر ساختن غیر از شجاع بودن است. لازمه شمشیر سازی نیست که انسان در جنگ پیروز بشود. لازمه شمشیر ساختن این است که مواد خام را به این صورت در بیارند. اما بهره برداری از این صنعت شجاعت مربوط است. انسان عموماً و عرب جاهلی خصوصاً این کلمات را ابتکاراً ساخت، اما کیفیت بهره برداری از این کلمات و جمل مربوط به فصاحت است نه مربوط به قرارداد. اگر کسی قلم اختراع کرد معناش این نیست که بهترین نویسنده و خطاط او. وقتی گفتن خلیفه دوم برای عمرو بن معدی کرب پیام فرستاد که شنیدم اون سمسامه شما معروف است، اون شمشیر معروف به سمسامه را بفرستید، عمرو بن معدی کرب که این سمسامه را برای
خلیفه دوم فرستاد، او گرفت و به سنگ یا چوب محکمی زد، دید خیلی برنده نیست. پیغام داد که این سمسامه به اون شهرتش نیست، خیلی تیز نیست. گفت بعثت الیکه به سیف لا به ساعد، من که بازو نفرستادم، من شمشیر فرستادم. اون شمشیر اگر در دست من باشد با بازوی من باشد کار کنه و کار برداره. اگر کسی خط بخواهد خط که خوب بنویسد، معناش نیست که خطات همون کسیست که قلم تراشی، و اگر کسی قلم تراش ماهر بود، معناش نیست که خطات خوبی هم هست. عرب اون خصوصا و انسان‌ها عموما این کلمات را برای اون معنا قرار دادن، یعنی مفردات را. اما چگونه این الفاظ را جمع بکنن و چگونه از اون معانی به این الفاظ تعبیر بکنن، این در اختیار اونها نیست و قرار داد اونها نیست. یک، و شعاع اطلاعات اونها هم محدود بود که در زمینه غارتگری ها و امثال ذالک بهره داشتن، نه در جهان بینی. این دو، پس در یک امر از این امور سگانه انسانها سهیمند، یعنی در اصل آشنایی با معانی کلمات، یعنی الفاظ برای چه معنا و از چه دست از کدام معنا حفاظت میکند، اما اون معانی بلند را اونها نمیفهمند و کیفیت تعبیر از اون معانی بین الفاظ رسان در خیارشون نیست. بنابراین ممکن است که مواد خام را و سرمایه های اولیه را خود بشر ساخته باشد، اما نتواند از اینها به عنوان یک کلام فصیح و بلیغی که در حد قرآن کریم باشد اتیان کند و بیاورد. این امر دوم. امر سوم ناظر به اون اشکال عقلی و خلاصه اون اشکال عقلی این بود که قرآن کریم تحدی کرد، فرمود اگر شما برانید که این کتاب از بنده ماست، یعنی او فاعل است، او آورنده است، نه او گیرنده، و او این کتاب را ساخت، چون شما مثل او بشری، او هم مثل شما بشر است، و هر حکمی که از او ساخته است از شما هم ساخته است. چون اگر یک بشر کاری انجام بدهد، دیگران با تلاش و کوشش می توانند یا بهتر از او یا مثل او یا قریب به کار او را انجام بدهند. فرمود چون او بشر است و شما هم بشرید، اتیان مثل او میسر است و شما این کار را بکنید، و اگر نتوانستید مثل اون بیاورید، بدانید که این کلام کلام او نیست. این را هم در آیه محل بحث که فرمود فَإِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ، فرمود و هم در آیه 14 سوره هود فرمود که فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا أُنْزِلَ بِعِلْمِ اللَّهِ، فرمود اگر اونها نتوانستن کتاب مثل این بیاورن، بدانید که این کتاب کلام الله است. یعنی تلازم مقدم و تالی را هم در اونجا بیان کرد، هم در اینجا، هم در سوره بقره فرمود اگر نتوانستن مثل این بیارن معلوم می شود این کلام الله است، هم در سوره هود به این تلازم قیاس استثناء اشاره کرد، فرمود اگر نتوانستن مثل این بیاورن پس این کلام الله است. این تماثل می گوید حکم الامثال فیما یجوز و فیما لا یجوز واحد. این تماثل را هم رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم قبول داشت و هم مشرکین، و این تماثل در دو بحث محور استدلال قرار می‌گیرد، هم در بحث خود ما که از این طرف خدا تحدی می‌کند، هم در بحثی که اونها به عنوان انتقاد و اعتراض داشتن مورد بحث قرار می‌گیرد. هم اونها گفتن ما هم مثل توییم، اگر تو گیرنده وحی ما هم باید بگیریم تا معلوم بشود وحی حق است، هم از این طرف خدا به مردم میفرماید به اینکه پیغمبر مثل شما، اگر این کلام کلام اوست شما هم مثل او بیاورید. این رو قانون تماثل. هم اونها میگفتن تو مثل مایی، ما مثل تویی، ما وقتی به حقانیت وحی اعتراف میکنیم که ما هم بفهمیم. مثلا اگر در آسمان ماهی را کسی ببیند و دیگران بگویند ما هم مثل توییم، این دید را ما هم داریم، اگر ما ندیدیم معلوم می شود قمری در آسمان نیست. این رو قانون تماثله. دیگران میگویند تو مثل مایی، ما هم مثل توییم، اگر تو دیدی ما هم باید ببینیم، چون ما نمی بینیم معلوم می شود ماه در آسمان نیست.
این استدلال. اونها میگفتن بین که ما مثل توییم، تو مثل مایی، اگه تو میابی و چیزی را به عنوان وحی میگیریم ما هم باید بیابیم. این اعتراض از اون طرف بر اساس قانون تماثل که اونم باید علاهده بطرح بشه. همین دلیل بر اساس قانون تماثل را خدای سبحان ترک کرد، فرمود پیغمبر مثل شماست، شما هم مثل پیغمبرید، اگر این کلام کلام اوست نه کلام من، شما هم مثل این بیاورید. این رو قانون تماثل. در قانون تماثل طرفین قبول دارن که مثل همان. نه تنها به پیغمبر اسلام میگفتن، اصولا این مسئله ناظر به نبوت عامه است نه نبوت خاصه. هر پیغمبری معجزه داشت و در برابر او تحدی داشت و قوم او هم باید به این تحدی پاسخ بدهن. این قانون تماثل در مسئله نبوت عامه مطرح است. لذا در سوره شعرا وقتی جریان صالح را ذکر میکند میفرماید به اینکه قومش گفتن از قال لهم اخوهم صالح علی تتقون، تا به آیه 154 میرسد که ما انت الا بشر مثلنا، تو بشری هستی مثل ما، فأت بآیت ان کنت من الصادقین، اگر یک مزیتی داری معجزه بیاور، یا این انتم الا بشر مثلنا. گاهی به همه اون گروه انبیا خطاب میکردن شما هم انسان های هستید مثل ما. اگر بشری هستید مثل ما، این چنین نیست که شما وحی بگیرید ما وحی نگیریم، یا بدون معجزه ما شما را بپذیریم. در سوره کهف هم رسول خدا این تماثل را پذیرفت. پایان سوره کهف این است: قل انما انا بشر مثلکم. پس اصل تماثل را طرفین قبول دارد. هم خدای سبحان به انسان‌ها میگوید پیغمبر بشری است مثل شما، اگر این کلام کلام اوست نه کلام من، شما هم مثل او بیاورید. هم اونها قانون تماثل را قبول دارد، میگوین تو بشری هستی مثل ما و ما هم مثل توییم. این تماثل را طرفین قبول دارند. گاهی از این طرف محور استدلال خداست، گاهی از اون طرف محور اشکال مخالفین. خدای سبحان هر دو را تبیین میکند و حل میکند. درباره پیغمبر میفرماد به این که او بشری است مثل شما، شما هم بشری هستید مثل او، منتها این کلام کلام او نیست، این تخصص هم خارج است، نه قانون تماثل تخصیص کرده باشد، نه اینکه حکم الامثال فیما یجوز به فیما لا یجوز همه جا واحد باشد مگر در اینجا. اون خصیصه ای که در او هست در شما نیست، و اون خصیصه آن است که وحی را من به او دادم. این کلام کلام من است نه کلام او. او که سخن میگوید پیام مرا میرساند، پیک من است. انا جعلناه قرآنا عربیا، این عربی بودن را ما قرار دادیم، این الفاظ را ما قرار دادیم، اون معانی را ما القا کردیم. انا سنلقی علیک قولا ثقیلا، این الفاظ را برای تعدیه از اون معانی ما اختراع کردیم، یعنی ما اون المعانی را در قالب لفظ ریختیم، این کار ماست. بنابراین گرچه او مثل شما و شما مثل اوید از جهت بشری، گرچه حکم امثال یکسان است، ولی این کار اونی، این تخصصا خارج است. او نگفت من گفتم، او پیام مرا به شما رسوند، نه اینکه او گفت، او پیام مرا به شما ابلاغ کرد. پیغمبرم فرمود انما، یعنی دستور یافت در پایان سوره که فرمود قل انما انا بشر مثلکم، من از اون جهت که بشرم کلامی ندارم، منتها یوه الی انما الهکم اله واحد. این مسئله توحید و دیگر معارف قرآنی را خدا به من وحی میرساند، گفته من نی. همین معنا را در سوره انعام به عنوان نقد و اعتراض از طرف کفار نقل کردم. اونها گفتن ما مثل توییم، هر چه که تو میگیری ما هم باید بگیریم. آیه 124 سوره انعام این است: و ازا جاءتکم آیتون قالوا لن نؤمن حتی نوتا مثل ما اوتی رسول الله، هر چی را که پیامبران گرفتن ما هم باید بگیریم، زیرا اونها مثل ما هستند، ما هم مثل اونها هستیم، هر چی را اونها دریافت کردن ما هم باید دریافت بکنیم. این اشکال کفار است تو قانون تماثل. جواب خدای سبحان این است که الله اعلم حیث یجعل رسالته،
یعنی اگر او میگیرد باز تخصصا خارج است، چون یه خصیصه در او هست که در شما نیست. این کتاب یک کتابی است که انسان مطهر دسترسی به او دارد. انه القرآن کریم فی کتاب مکنون لا یمسه الا المطهرون. او مطهر است، شما نیستید. بر اساس آیه تطهیر که اهل بیت علیهم السلام را مطهر معرفی کرد، انما یرید الله لیذهب عنکم الریس اهل البیت بیطهرکم تطهیرا، شرط مساس را طهارت قرار داد. فرمود انسان طاهرن که گیرندگان وحیان، شما طاهر نیستید. پس در هر دو جا تخصصا خارج شد و نه تخصیصا. هم اونها میگفتن که پیغمبر مثل ماست، ما مثل پیغمبریم، تا ما اون چرا که او میگیرد نگیریم ایمان نمی آوریم. خدا میفرماد به این که اون چرا که او میگیرد در اثر طهارت ضمیر میگیرد، به اون طهارت ضمیر در دل موحد هست، در دل شما، به شما از این جهت نمیگیری. الله اعلم حیث یجعل الرسالت. این اراده که اراده جزافی نیست که خدا نکرده بدون لیاقت محل کسی را پیغمبر کند، که او میداند که چه کسی شایسته دریافت وحی است، به او وحی اعطا میکند. به کسی وحی اعطا میکند که ابدا در هیچ قسمتی از قسمتهای وحی تخطی نمیکند. در زمینه‌ای که وحی آمده است او از هر نظر معصوم است. در بحث‌های اثبات ملاحظه فرمودید اون کسی که میگیرد در یافتش و تلقیش معصوم است، در حفظ و نگهداریش معصوم است، در انشا و املاش هم معصوم است. این اسمت سگانه را پیغمبر دارد، لذا خدای سبحان بو اعطا میکند. هم درست تلقی میکند، انک لتلقی القرآن من لدن حکیم من عدید، یعنی تو به لقای مطلب میروی، تو مطلب را ملاقات میکنی. چون به ملاقات مطلب رفتی، از پشت پرده لفظ و علوم قرار دادی نیافتی، اشتباه نمی کنی. دیگران به لقای مطلب نمی روند. در مدرسه ها، در کتاب ها، در دهست و بحث ها کسی به ملاقات مطلب نمی روند، به ملاقات الفاظ می روند. و این الفاظ تا از اون معانی حکایت کند من ورای حجاب است، خیلی ها اشتباه در میاد. اگر کسی عین واقع را ملاقات کند اشتباه نمی کند. در این کریمه فرمود انکه لتلقی القرآن من لدن حکیم علیم، تو به ملاقات قرآن آمدی، رو ملاقات می کنی. پس در هنگام تلقی و یافت جا برای اشتباه نیست. بعد از یافت هم نوبت به ضبط و نگهداری می رسد، اونجا هم جا برای اشتباه نیست. فرمود سنغره او که فلا تنسا، یک کسی که مطلب را خوب فهمید بعد به خاطرها در خاطرها می سپارد، در این حافظش احیانا ممکن است اشتباه راه پیدا کند، چیز را فراموش کند. اگر چیز را فراموش کند اون حقیقت را به مقدار نسیان از دست داد. خدای سبحان همونطوری که در اصل تلقی پیغمبر را معصوم معرفی کرد، در حفظ و نگهداری وحی تلقی شده هم اون حضرت را معصوم معرفی کرد. فموست نغره او که فلا تنسا، پس نسیان و فراموشی هم در اونی. بعد از تلقی صحیح و بعد از ضبط صحیح نوبت به املا و ابلاغ و انشا میرسد. این مرحله را هم خدای سبحان با اسمت تأمین کرده است. فرمود ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوها، یعنی در هنگام انشا هم این افق لب مطهر حضرت معصوم است. اون چرا که به دیگران میگوید پیام میدهد، اون هم معصومانه پیام میدهد. پس در مسئله تلقی معصوم است، در مسئله ضبط و نگهداری معصوم است، در مسئله ابلاغ و امشاء معصوم است. این انسانی که مطهر در جمیع جهات است، این دستش به قرآن میرسد. لا یمسه الا المطهرون. دیگران این خصائص را ندارند، لذا از قرآن بهره نمیگیرند، قرآن بر اونها نازل نمیشود. پس این چنین نیست که اگر از نظر بشری مثل هم بودند باید از قرآن سهمی ببرن، قرآن بر اینها هم نازل بشود. در هر دو بخش قرآن کریم به عنوان خروج تخصصی جواب داد، نه خروج تخصیصی. نه اینکه آری شما هم بشرید مثل او، ولی تخصیصا خدای سبحان او را پیغمبر قرار داد، که موضوع همان است منتها حکم عوض شده. این چنین نیست، موضوعا و حکما با شما فرق دارد. نه اینکه موضوعا یکی و حکما با شما فرق داشته باشد که بشه تخصیص. فرمود الله اعلم حیث یجعل رسالتا. خب بچه اگر بچه عاقل است میفهمد که باید خاضع باشد،
قرآن کریم هم میفرماد میگه فعل لم یستجیب لکن فعلمو انما انزره به علم الله. خدای سبحان امر تعجیزی کرده است، فرمود شما مقدورتون نیست بیاورید، منتها باید بفهمید که مقدورتون نیست و باید بفهمید این کار کار من است نه کار انسان عادی. در همه این موارد خدای سبحان به خروج تخصصی جواب داد نه تخصیصی. عمده همون تلازم مقدم و تالی که هم در آیه محل بحث سوره بقره اشاره کرد و هم در سوره هود. در سوره هود به این تلازم چنین اشاره فرمود، آیه 14 فعل لم یستجیب لکم فعلمو انما انزل بعلم الله. اگر اونها نتوانستن مثل این قرآن بیاورن، عالم باشید که این کلام الله است نه کلام بشر. و روحش هم به همون تلازم مقدم و تالی برمیگردد که لو کان هازل کلامو کلام بشرین لام کنال اتیانو به مثلهی ولکن نتالی باطل فالمقدم و مثلو. این تلازم را هم در سوره هود بیان فرمود هم در سوره بقره. هم در سوره بقره فرمود اگر نتوانستن مثل این بیارن از آتش بپرهیزم، هم در سوره هود فرمود اگر نتوانستن مثل این بیارن پس بدارید این کلام کلام الله هست. چرا؟ برای اینکه اگر این کلام کلام بشر بما انه بشر بود، مقدور بشرهای دیگر هم بود و چون مقدور بشرهای دیگر نیست، معلوم می شود این کلام کلام بشر بما انه بشر نیست. در مسئله تحدی به اخبار غیب یه بحثی است در سوره مبارکه مائده که اون را سیدن استاد می فرماد که در خصوص این کتاب می بینید و اون آیه 54 سوره مائده است. می فرماید یا ایها الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینهم فسوف یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه عزلة علی المؤمنین عزة علی الکافرین یجاهدون فی سبیل الله ولا یخافون لومة لائم ذلک فضل الله یؤتیه من یشاء والله واسع علیم. این را جز اخبار به غیب میدانم. میفرمایند به این که به همون مؤمنینی که قبلا بحثی از اونها به میان آمد تبود، اگر شما از صحنه برگردید، ارتداد کنید، روج ارتجاع کنید، از پیغمبر رو برگردانید، یعنی از نصرت دین رو برگردانید، این چنین نیست که خدای سبحان دست از دین خود بردارد. کسانی را که واجد شرایط مبارزه هستن اونها را خدا می آورد. فسوفه یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه. این را به عنوان اخبار غیب فرمود یقینا خدای سبحان گروهی می آورد که هم دوستان خدایان هم خدا دوست اونها و اونها دین خدا را یاری می کنند. این ارتداد ارتداد از اصل دین نیست، ارتداد از نصرت و از جهاد و مانند آن است. فرمود فسوفه یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه، کسانی را خدا می آورد که هم محب خدایان هم محبوب خدا و اونها دین خدا را یاری میکنن. این فسوف یأتی الله بقومن نه یعنی خدا یک گروه را خلق میکند که این چینن، خدا همه را خلق میکند چون الله خالق کل شی، اما این کار رزمنده ها را خدای سبحان کار خود میداند. همود منم که اینها را به میدان آوردم، خدا محبان خود و محبوبان خود را به میدان می آورد، این کار را به خود نسبت میدهد. فرمود ما اینها را به میدان می آوریم تا دینمون را یاری کنم. فسوفه یأتی الله بقوم که یحبهم و یحبونه، چه گروهی محب خدایم و چه گروهی محبوب خدا. در سوره آل عمران فرمود قل ان کنتم تحبون الله فاتبعون یحببکم الله. محور محبت وجود مبارک حبیب الله علیه آلاف و تحیت و سناس، رسول خدا، حبیب خدا، پیروی حبیب خدا محور محبت است، انسان را محبوب می کند. اگر کسی خواست محبوب خدا بشود چاره جز پیروی حبیب نیست، راه او راه محبت است و اگر راه محبت را کسی طی نکرد بیراه رفته است، چون انسان از چیزی احترام می کند و به چیزی احترام می کند که بو علاقه داشته باشد. تنها راه راه محبت است
و راه محبت هم پیروی حبیب خدا. اگر کسی پیروی حبیب خدا را به عهده داشت، هم محب خداست هم محبوب خدا، اونگاه خدای سبحان کار اینها را به خود نسبت میدهد، میفهمد منم که اینها را به میدان آوردم. نظیر و ما رمیت از رمیت بلاکن الله رما، این و ما رمیت از رمیت بلاکن الله رما که در سوره مبارکه انفال هست، ذیل یک آیه است. صدر اون آیه خطاب به عموم رزمنده ها فرمود به این که شما اونها را نکشتید، خدای سبحان اونها را کشته است. فلم تقتلوه ولکن الله قتلهم و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. در صدر آیه فرمود این کشتاری که شما انجام دادید کار شما نیست، این کار خدا. آیه 17 سوره انفال فرمود فلم تقتلوه ولکن الله قتلهم و ما رمیت اذ رمیت ولکن الله رما. نسبت به حبیب خودش دو تعبیر کرد، فرمود اون وقتی که تو رمی کردی رنگ رمی تو نبود، رمی ما بود، ولی نسبت به سایر رزمنده ها فقط یک تعبیر کرد، فرمود شما نکشتی، کار من است. این تعارف را نسبت به پیغمبر کرد، ولی نسبت به سایر رزمنده ها این تعارف را نکرد، فرمود کار من است، شما سپاه منی، چون لله جنود السماوات والارض. نسبت به سایر مجاهدین فی سبیل الله این تعارف را هم نکرد، نسبت هم نداد، نفرمود اون وقتی که شما کشتید کار شما نبود کار من بود، نفرمود سلام تقتلوهم از قتلتموهم ولکن الله قتلهم، تعبیر این نیست، فرمود سلام تقتلوهم کار شما نیست کار من است. ولی نسبت به پیغمبر دو تعبیر کرد، فرمود به ما رمیتا از رمیتا ولکن الله رما، اون وقتی که تو رمی کردی رمی الله بود نه رمی تو. پس یک گروهی را خدای سبحان که واجد شرایط باشند به میدان می آورد. فسوفه یعطی الله به قوم یحبهم و یحبونه. این گروه که به میدان آمدن نسبت به مؤمنین خاضعن عزلت علی المؤمنین اعزت علی الكافرین، نسبت به مؤمنین خاضعن و نسبت به کافر عزیزن، یعنی نفوذ ناپذیرن. و این گروه یجاهدون فی سبیل الله ولا یخافون لومت لائم ذالک فضل الله یؤتیه من یشا والله واسع علیم. ادعای سیدنا استاد رضوان الله این است که این جزء ملاهم قرآن کریم است، جزء اخبارات غیبی است، منتها حالا باید بحث کرد که خدا چه به این وعده وفا کرد، ولی اصلش به عنوان یک اخبار غیبی در قرآن مطرح شد. فرمود ما این کار رو میکنیم و این کار رو هم کرد و اسلام رو پیروز کرد، منتها در چه مقطع به این وعده وفا کرد باید علاحده بحث بشود، و اگر اسلام پیروز نمیشد که از قرآن خبری نبود. فرمود ما این کار رو میکنیم، یک عده افراد خالص که محب مایند و ما هم محب اونهاییم به دارای این شرایطن و در راه خدا ویرزمن اونا رو به میدان خواهیم آورد، منتها در کدام صحنه و در کدام غزوه خدای سبحان به این وعده وفا کرد بحث علاهدی است که اگر خدای سبحان توفیق داد باید در جلسه بعد مطرح بشود. این رو هم ایشون جزء ملاهم قرآن می آورن، یعنی پیشگویه های قرآن می آورن که جزء اخبارات غیبیه است. در بخش سایر اخبارات غیبیه در کتب اهل تفسیر نیامده، ایشون فرمانی از مختصات ماست، این رو مطالعه می‌کنم.